من تو را بیش از خودم، بیش از حیاتم دوست می دارم. در نمای اشکهایم، در صفای خنده هایم، در غروب درد و اندوهم، در طلوع زرحلین آرزوی پرشکوهم، در تمنای نشاطم دوست می دارم. من تو را هر لحظه و هر ثانیه، خواب یا بیدار، مست یا هوشیار، بردم و افتاده و ابگار، اندر عمق چاهی بی‌ته، در بلنده ای کناری دار دوست می دارم. من تو را چون بوستان سبز در کنار سرزمین عمر، من تو را در لحظه های واپسین عمر دوست می دارم. من تو را مثل درخت سرفراز، تا بود در شاخسار تیر ماهم آخرین برگم. من تو را در لحظه های جان، من تو را در لحظه های مرگ، من تو را هم بعد مرگم دوست می دارم. من در این دنیا، در آن دنیا، تو را هر لحظه پزمان انتظارم ای فری جان، انتظارم. من تو را می خندم و می گریم و همچون نفس در خویش می آرم. من به یاد عطرآگین و به نام عشق آذینت، جان ناارزنده خود را به صد ارزش، هزار امید واپس در دماغ خویش می دارم، تا که در پایت سپارم. گوش من مثل صدف از دور پر از آوای توست، چشم من چون آسمان از اختران پر از نمای توست. جان من چون زندگی از فیض قدس از هوای توست. بین ما و تو به جز سحر و بلا نیست، هم اگر باشد به جز برگ خزانی باد پیمان نیست. بین ما و تو به جز این دل من، این دل چون چشم سرشار فروغ عشق زیبا نیست. بین ما و تو به جز فیض صفا بخش تعالی نیست. عشق من ماند همیشه پاسبان جان تو، یاد من در یاد تو ماند چو تومار بلاگردان تو. در دل جانت مباد از من غبار ناسزا هرگز، جان شیرینم خدا حافظ، خدا